دنیایی رو تصور کنید که در اون کلید ثروت و رفاه نه در پس‌انداز بلکه در مخارج استراتژیک و عمده نهفته است. سناریویی رو تصور کنید که در اون هر ریال خرج شده یک سرمایه‌گذاری عمده در آینده شماست و شما رو به سوی فراوانی مالی و آزادی سوق میده. در این دنیا مسئله این نیست که چگونه کمتر خرج کنیم، بلکه این هست که چگونه عاقلانه خرج کنیم تا قفل درهای پتانسیل کسب درآمد نامحدود رو باز کنیم. به قلمرویی خوش اومدید که هنر خرج کردن به دنبال کسب درآمد بیشتر میشه، جایی که هر خرید پله‌ای به سوی فردایی درخشانتر و مرفه‌تر هست. اجازه بدید با هم این سفر هیجان انگیز رو آغاز کنیم، جایی که قدرت هزینه‌های استراتژیک آتش جاه طلبی رو شعله‌ور میکنه و ما رو به سمت فرصت‌های بی حد و حصر سوق میده. سلام دوستان عزیز، به پازیتیویتی پالس خوش اومدید. اگه اولین بار هست وارد کانالمون میشید، خوشحال میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو روی همه قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوی جدید از اون با خبر بشید. اگر هم که از اعضای قدیمی کانالمون هستید، با لایک ها و کامنت هاتون به من انرژی بدید. بریم سراغ ویدیوی امروز. شما با مصرف کمتر نسکافه پولدار نمیشید. شما با بیشتر پوشیدن لباسهایی که چند سال قبل خریدید پولدار نمیشید. شما با خاموش نگه داشتن چراغ خونتون و مطالعه توی نور کم و صرفه‌جویی پولدار نمیشید. اگه ذهنیت شما سمت این هست که چقدر کمتر میتونم مصرف کنم، هیچ وقت نمیتونید به پول بیشتری توی زندگی دست پیدا کنید. اما اگه بتونید ذهنیتتون رو ببرید سمت این که چقدر میتونم پول بیشتری بسازم، هر چقدر هم که مصرفگراتر باشید میتونید ثروتمند بشید. توی این ویدیو میخوام با شما راجع به این موضوع صحبت کنم که چرا عملاً صرفه‌جویی کردن باعث ثروتمند شدن نمیشه، اما 80 یا 90% مردم فکر میکنن هر چقدر کمتر استفاده کنن یا کمتر خرج کنن یا بیشتر از منابع قبلیشون استفاده کنن میتونن به ثروت زیادی دست پیدا کنن، در صورتی که به هیچ عنوان اینطور نیست. هیچ فرد ثروتمندی در دنیا با کم مصرف کردن به ثروت بالایی دست پیدا نکرده. برای مثال، افراد مثلا فکر میکنن که اگر درآمدی بین 15 تا 20 میلیون تومان داشته باشن، فقط از اون درآمد 2 میلیون یا 5 میلیونش رو خرج کنن و بقیه رو ذخیره کنن، میتونن به ثروت دست پیدا کنن. مثال جالبی هست که میگه شما با مصرف کمتر نسکافه نمیتونید ثروتمند بشید. قطعاً مسیر ثروت مسیر کم استفاده کردن و صرفه‌جویی نیست. درسته که توی دنیای کسب و کار و کارآفرینی این موضوع به چشم میاد که چطور هزینه هاتون رو کنترل کنید و بدون هدف پول خرج نکنید و بدونید که هر 1000 تومانی که خرج میکنید چطور برمیگرده. اما جالب اینجاست که خیلی از دوستان قبل از اینکه بخوان راجع به اینکه چطور پول بیشتری به زندگیشون وارد کنن، فکرشون بیشتر روی این موضوع تمرکز داره که چطور پول کمتری خرج کنن و فکر میکنن که هر چقدر کمتر خرج کنن به موقعیت مالی بیشتری میرسن، در صورتی که این ذهنیت فقط و فقط اونها رو به مسیری هدایت میکنه که درآمدهای کمتری داشته باشن. در کتاب پدر پولدار پدر بی پول نویسنده میگه اگه میخواید توی زندگی ثروتمند بشید، باید بدونید چطور پولتون رو خرج کنید و برای ثروتمند شدن شما باید پولی رو خرج کنید، اما اینکه چطور و کجا خرج کنید مهمه. اینکه شما کمتر از منابعی که دارید استفاده کنید. مثلا اگر شما فکر میکنید با غذا نخوردن در رستوران‌های گران قیمت میتونید ثروتمند بشید،
یا اینکه با خریدن یک جفت کفش برای 1 سال میتونید ثروتمند بشید، این کاملا منسوخه و شما رو دور نگه میداره از پول و ثروت. شما در عوض باید طرز فکرتون رو عوض کنید و توجهتون رو بگذارید روی اینکه چطور میتونم درآمدزایی بیشتری داشته باشم. و اتفاقا هر چقدر که خرج‌های شما بیشتر باشه، توقع شما از کسب و کارتون هم بیشتر میشه. مثلا اگر شما در طول ماه 2 میلیون تومان رو خرج میکنید، توقع شما از کاری که دارید، از درآمدی که دارید، این در همون حد هست که بتونید اون 2 میلیون تومان رو پوشش بدید. اما اگه خرج ماهیانتون 20 میلیون تومان باشه، توقع از منابع درآمدیتون بالا میره. البته منظوری نیست که ول خرجی کنید. یک مقدار از پول رو همیشه باید ذخیره نگه دارید. 30% کل درآمدتون رو ذخیره کنید. 50% رو دوباره خرج کنید برای درآمدزایی بیشتر و مابقی رو صرف هزینه‌های جانبی زندگیتون کنید. صرف لذت بردن از زندگی. حالا این لذت بردن میتونه خرید لباس باشه یا رفتن به رستوران شیک. انرژی مالی رو در گردش نگه دارید و اگه نگهش دارید مثل آب راکد میشه. به جای اینکه کمتر خرج کنید، خرج‌های بهتری کنید. مهمترین نکته‌ای که توی این ویدیو باید بهش توجه کنید اینه که کم خرج کردن باعث درآمدزایی بیشتر نمیشه. و اگر اینو مدام برای خودتون تکرار کنید هر روز، مطمئن باشید که در کوتاه‌ترین زمان تمرکزتون از اینکه چقدر کمتر مصرف کنیم برداشته میشه و میره به سمت اینکه چطور میتونم درآمدزایی بیشتری داشته باشم. امیدوارم از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه دوستش داشتید لایکش کنید و به دیگران پیشنهادش بدید. در ضمن اگر شما هم در این زمینه نظری، پیشنهادی یا انتقادی دارید، خوشحال میشم در کامنت ها با من در میون بگذارید.